استخوان‌ها به خصوص تو فصل سرما مشکلیه که زیاده و آزاردهنده است، اما با رعایت نکاتی که میگم میتونی این دردها رو کاهش بدی. سرما رو با آرامش بیشتری سپری کنی. درد استخوان‌ها میتونه دلایل مختلفی داشته باشه، ولی خوشبختانه با رعایت نکات ساده میتونیم این دردها رو مدیریت کنیم. پس با هم همراه باش تا اول دردهای استخوانی رو بهت بگم، بعد راه حلش رو بهت بگم، آخر سر هم یه زماد بهت میگم که حتما تو سریع ترین زمان دردت رو از بین میبره. اول با دلایلی که باعث این دردها میشه شروع میکنم. افت دما و رطوبت کم میتونه باعث خشکی و سفتی مفاصلمون بشه. همچنین تغییرات فشار هوا ممکنه روی بافت‌های اطراف مفاصلمون تاثیر بذاره و باعث درد بشه. تو زمستون معمولا فعالیت بدنیمون کمتر میشه. این میتونه باعث سفتی و درد توی استخوان‌هامون بشه. همچنین نور خورشید کمتره و این میتونه منجر به کاهش ویتامین دی بشه، در نتیجه درد استخوان‌هامون بیشتر بشه. یه سری بیماری ها هم در کل میتونن باعث درد استخوانی بشن که تو فصل سرما این درد چند برابر میشه به خاطر شرایط آب و هوایی که وجود داره. آرتریت یکی از شایع‌ترین دلایل درد استخوان هاست. این بیماری میتونه باعث التهاب و درد شدید تو مفاصلمون بشه. مشکل تراکم استخوان ها که به پوکی استخوان هم معروفه میتونه دردناک باشه و خطر شکستگی رو افزایش بده و هنگام نشستن و بلند شدن هم اذیت کنه. ضربه‌های ناگهانی یا آسیب‌های ورزشی میتونن باعث درد شدید تو استخوان‌هامون بشن. عفونت‌های استخوانی مثل استئومیلیت میتونن باعث درد و التهاب شدید بشن. مثلا زخم داری که تورم و درد و ترشح عفونی داره، ممکن است داخل به استخوان رسیده باشه و باعث درد استخوان‌هات بشه. تو موارد نادر درد استخوان‌ها میتونه نشانی از سرطان استخوان هم باشه. برای کاهش و درمان این دردها میتونی از این روش‌هایی که میگم استفاده کنی. اولین مورد اینه که باید وزنت رو تو محدوده سالم حفظ کنی. وزن مناسب بدنت میتونه فشار رو روی استخوان‌ها و مفاصل کم کنه. یه سری ورزش‌ها میتونن به تقویت مفاصل و استخوان‌ها کمک کنن، مثل تمرینات کششی، یوگا، پیاده روی. ورزش و رژیم غذایی باید با هم رعایت بشن. تو محیط کارت هم اولویت تو بدنت قرار بده و از حرکاتی که باعث میشن بهت آسیب برسه جلوگیری کن. حتما از مواد غذایی که کلسیم دارن استفاده کن و حتما ویتامین دی رو مصرف کن. این مواد مغذی برای سلامت استخوان‌ها ضروری هستن و تقویتشون میکنن. برای جذب ویتامین دی باید رژیم غذایی مناسبی داشته باشی. مثلا چربی‌ها و روغن‌های اشباع و ترانس مانع جذب ویتامین دی میشن. همچنین این روغن‌ها و قندها باعث التهاب و درد میشن. سعی کن از روغن‌های زیتون استفاده کنی. همچنین انجیر مصرف کن که هم از یبوست جلوگیری کنه، هم با مواد معدنی و ویتامین هایی که داره دردتو کاهش بده. مصرف الکل و سیگار رو کاهش بده و قطعش کن. این عادت ها میتونن به سلامت مفاصلت آسیب بزنن و باعث تشدید درد مفاصلت بشن. توی فصل سرما بدنت رو گرم نگه دار تا از دردهای استخوانی جلوگیری کنی. استفاده از یخ برای کاهش التهاب و گرما برای افزایش جریان خون و کاهش درد یه روش خوبه. حمام گرم میتونه عضلات و مفاصلت رو شل کنه و درد رو کاهش بده. از روغن‌ها بعد حمام و قبل خواب استفاده کن. میتونی از ترکیب روغن سیاه‌دانه، بادام تلخ و بادام شیرین و روغن زیتون کمک بگیری. اگه دردت کمه، یه ماساژ ساده میتونه بهترش کنه. ولی اگه دردت بیشتره، با یه پارچه یا پلاستیک بپوشونش تا روغنا خوب جذب بشه و گرمای به وجود اومده بهترت کنه. در آخر هم استرس میتونه باعث افزایش تنش عضلاتت و مفاصلت بشه و درد رو تشدید کنه. استفاده از یه سری دمنوش‌ها مثل دمنوش بهار نارنج، استخوان دوست، زنجبیل، زردچوبه، گزنه، میخک، نعنا
و آویشن به خاطر خاصیت ضد التهابی و آرام بخشی که دارن برای کاهش درد و تنش و تسکین درد و اضطراب مفیدن. این دمنوش‌ها و ترکیبات طبیعی میتونن به عنوان مکمل‌های طبیعی برای کاهش درد و التهاب مفید باشن. در آخر یه ضماد میخوام بهت معرفی کنم که برای تسکین موضعی مفیده. اندازه یه مشت چربی گوسفندی یا شتر یا شترمرغ رو با یه قاشق زردچوبه، یه قاشق زنجبیل و یه قاشق روغن زیتون توی غذاساز بریز و یه ماده یک دست که به دست اومد روی محلی که درد میکنه ببند. سعی کن با پلاستیک ببندی که زردچوبه کثیف کاری نکنه. سعی کن اول شب ببندی، 24 تا 48 ساعت بمونه. بعد این مدت درد تسکین پیدا میکنه. هرچی هم که موند میتونی بذاری یخچال، فقط قبل استفاده بعدی حتما دمای محیط رسیده باشه و بعد استفادهش کنی. با رعایت نکاتی که گفتم میتونی دردهاتو کاهش بدی. مراقب خودت باش.